سلام دوستان، من دکتر تورج رشیدی هستم، متخصص پوست، مو، زیبایی و لیزر. امروز در خدمت شما هستم به عنوان پزشک ویژه در مورد بیماری‌های پوست و مو برای کانال دکتر 724 صحبت می‌کنم. انشالله که مفید باشه. امروز می‌خوایم براتون بگیم خشکی پوست تعریفش چیه، علتش چیه، از عللش در مورد ژنتیک، در مورد محل اقامت، در مورد بیماری ها و داروها و در مورد نقش سن براتون صحبت خواهیم کرد. بعد صحبت خواهیم کرد که با چه چیزایی میشه اینو پیشگیری کرد و اگه لازم باشه چه درمانهایی برای این استفاده میکنیم. قبل از اینکه بریم ادامه ویدیو رو ببینیم، من و همکارام در کانال دکتر 724 سعی میکنیم برای سلامتی شما ویدیوهای خوبی تهیه کنیم. پس قبل از اینکه بریم ادامه ویدیو بریم، لطفاً حتما ویدیوهامون رو لایک کنید، نظراتتون رو تو کامنت ها برامون بنویسید، حتما کانالمون هم سابسکرایب کنید، زنگولش هم بزنید. به محض اینکه ویدیوی جدیدی منتشر شد، شما اولین نفری باشید که مطلع میشید. دوستان، اول بگیم تعریف خشکی پوست چی هست. شما رو به طور عادی وقتی روی پوستتون دست میکشید یه لایه‌ای از چربی یا رطوبت احساس میکنید. افرادی که پوست خشکی دارن این چربی و رطوبت رو ندارن، در نتیجه پوستشون حالت خشکی، زبری، پوسته شدن و ترک خوردن داره. این همون خشکی پوست هست که مخصوصاً بعد از شستن این حالت تشدید پیدا میکنه و در مورد علتش هم براتون صحبت میکنیم. علائم خشکی پوست چی هست؟ پوست یکی از مهمترین علائمش اینه که حالت پوسته های ریز درش ایجاد میشه و پوست کشیده میشه. فرد احساس میکنه پوستش کشیده میشه و گاهی حالت ترک خوردگی در سطح پوست ایجاد میشه وقتی این حالت شدید میشه و ممکنه همراه با خارش باشه. نکته مهم اینه که اگه فرد بیماری دیگه ای نداشته باشه و فقط خشکی پوست داشته باشه، ما اینجا التهاب نمیبینیم، یعنی قرمز نیست پوست ما، فقط پوست خشکه، پوسته های سفید ظریف داره، ترک خورده است و گاهی همراه خارش. پس این علائم خشکی پوست هست. حالا می‌خوایم ببینیم چیه علتش. چرا بعضی از افراد پوستشون خشکه، بعضیا چربه، بعضیا نرمال هست. این اساس علتش ژنتیک هست. یعنی بعضی از افراد به طور ژنتیکی این ترشح غدد چربی در پوستشون کمتر هست، در نتیجه پوست به اندازه کافی چرب نمیشه، یه لایه خیلی نازکی از چربی روی پوست هست و رطوبت پوست هم باز کم میشه، در نتیجه فرد پوستش خشک هست. بعضی از افراد این ترشح نرمال هست و برعکس بعضیا ترشح غدد چربیشون خیلی زیاد هست که میان پیش ما و شاکی هستن که داره روغن میچکه از پوست ما، خیلی چرب میشه و هر کدوم مشکلات خاص خودش رو داره. پس مهمترین علتی که گفتیم برای خشکی پوست ژنتیک هست، ولی اگه فرد این زمینه ژنتیکی رو داشته باشه، بعضی از علل دیگه باعث میشن این حالت تشدید پیدا میکنه و وقتی این حالات نیستن، علائم تشدید کننده نیستن، فرد نسبتا راحت هست. ولی وقتی این خشکی تشدید پیدا کرد، دچار احساس ناراحتی میشه، خارش میشه و مراجعه میکنه به ما. حالا این علت‌ها چی هستن؟ یکی از این علت‌های مهم شستن مکرر هست. یعنی فرد مثلا به علت شغلی یا به هر دلیل دیگه‌ای، وسواس و غیره، بدنش رو زیاد میشوره، زیاد حموم میکنه، زیاد دستاشو میشوره، مخصوصا اگه با آب خیلی گرم باشه، داغ باشه. همه اینا چیکار میکنن؟ اون یه لایه نازکی از چربی رو که فرد داره روی پوستش و کم هم هست، اینا رو خیلی راحت میشورن و میبرن، در نتیجه فرد دچار تشدید خشکی پوست میشه، این حالاتش بدتر میشه. و بنابراین عرض کردم اونایی که زیاد حموم میکنن، اونایی که دستاشون رو زیاد میشورن، تو دستاشون علائم بیشتر پیدا میکنن و موارد دیگه. بنابراین زیاد شستن پوست و مخصوصا اگه با آب داغ و خیلی گرم باشه، این یکی از علل بسیار شایع تشدید خشکی پوست هست. دوم، داروها هستن.
بعضی از داروها هستن که این لایه چربی پوست رو کمتر میکنن. در نتیجه فرد خشکی پوستش تشدید پیدا میکنه. مثل چی؟ مثل داروهای پایین آورنده چربی. افراد الان بالا بودن چربی شکایت شایعیه و داروهای تجویز میشه که چربی خون رو پایین بیاره. اینا در ضمن یکی از آثار جانبیشون اینه که چربی روی پوست رو هم کم میکنن و این خشکی تشدید پیدا میکنه. بعضی و داروهایی که فشار خون رو پایین میارن، مثل اصطلاحا میگیم دیورتیک ها، اینا باز رطوبت پوست رو چیکار میکنن؟ کمتر میکنن. و داروهای مختلف دیگه هستن که دیگه وارد جزئیات نمیشیم. پس بعضی از داروها هستن که میتونن چربی پوست رو کم کنن. بعضی از بیماری ها هم هستن که میتونن چربی پوست رو کم کنن یا رطوبت پوست رو کم کنن و باعث خشک شدن پوست میشن. مثلا کمکاری تیروئید یکی از اون بیماری هاست که شایع هم هست و در نتیجه باعث میشه پوست ما خشکتر بشه و حالت خارش و اینا تشدید پیدا میکنه. بعضی از بیماری های ژنتیکی میتونن باز با پوست خشک تظاهر کنن، مثل اکتیوزیس که نسبتاً هم شایع هست و فرد با پوست خشک میاد پیش ما. بعد آب و هوا هم در این دخیل هست. شما همین آب و هوای ارومیه رو در نظر بگیرید. در تابستون ها مثلا قبلا که دریاچه آبش خیلی بیشتر بود، اصلا احساس شرجی بودن با آدم دست میداد. رطوبت محیط خیلی بالا بود. افراد معمولا اونایی که پوست خشک داشتن مشکلی با این مسئله نداشتن. ولی زمستون های ارومیه سرد هست و خشک. در نتیجه این علائم در زمستون تشدید پیدا میکنه. حالا شهرهای مختلف کشورمون هم باز این میشه مثال زد. مثلا تبریز در زمستون ها هوایی بسیار خشک داره با باد. در نتیجه این رطوبت باقی مانده پوست را هم تبخیر میکنه و باعث میشه افرادی که پوست خشک دارن خیلی تشدید پیدا میکنه. در حالی که شما اینو با شهرهای شمال کشورمون مقایسه کنید، اونجا هوا رطوبت هست و معمولاً این مسئله خشکی پوست کمتر خودش رو نشون میده. و یه مسئله مهم دیگه در بین علل خشکی پوست سن هست. هر دهه از عمر ما که میگذره درصدی از غدد چربی پوست ما کمتر میشه. در نتیجه افراد مسن یکی از مشکلاتی که باهاش گریبانگیر هستن چی هست؟ خشکی پوست هست. اینا معمولاً دچار مشکل میشن، خارش پیدا میکنن و خیلی ناراحتشون میکنه. خب حالا شما در نظر بگیرید معمولاً افراد مسن فشار خون، چربی بالا و این مشکلات هم بیشتر از افراد معمول دارن. در نتیجه داروهای ضد چربی مصرف میکنن، داروهای پایین آورنده فشار خون مصرف میکنن، خودشون هم غدد چربیشون کمتره. در نتیجه مشکلات خشکی پوست در افراد مسن خیلی بیشتر دیده میشه. این مختصری بود در مورد علل خارش پوست. انشالله در قسمت‌های بعدی در مورد پیشگیری و درمان خشکی پوست هم براتون صحبت خواهیم کرد. خب دوستان، ما در مورد علل خشکی پوست یه مقدار صحبت کردیم براتون و حالا در مورد پیشگیری و اگه لازم بود درمان این مشکل براتون صحبت میکنیم. خب ما گفتیم که مهمترین علت خشکی پوست ژنتیکی هست. بعضیا به طور ارثی پوستشون خشکه. خب حالا چیکار کنیم که این خشکی بهتر بشه یا حداقل بدتر نشه؟ بعد اینا الان یه توضیحات شایعی که هست براتون صحبت میکنم. ما گفتیم که از علل تشدید کننده خشکی پوست یکی شستن مکرر هست. بنابراین خب طبیعیه فردی که پوست خشکی داره باید از قرار گرفتن در معرض مواد شوینده، آب داغ، آب گرم و شستشوی مکرر خودشو جلوگیری بکنه. یکی از چیزهای مهم موادی که برای شستشو استفاده میکنه، مثلا برای حموم کردن خب باید فرد از صابون یا پن یا سایر ژل‌های شستشویی که پوست رو زیاد خشک نمیکنه، چربی پوست رو زیاد نمیبره استفاده بکنه. الان یه موادی به اسم پن هستن، شکلشون شبیه صابونه ولی اینا پوست رو زیاد خشک نمیکنن. من توصیه میکنم افرادی که پوست خشک دارن
از این پنها استفاده کنن. پنهای جامد هست، مایع هست، ژل‌های شستشو هست که من توصیه میکنم از اینا استفاده کنن. عدم استفاده مکرر از آب خیلی مهمه. بعضی عادت دارن همیشه حموم میکنن، هر روز. حتی من دیدم بعضی 2 بار 3 بار در روز حموم میکنن. من توصیه میکنم اینو کمش بکنیم، به خصوص در زمستون که توضیح دادیم خشکی پوست تشدید پیدا میکنه و خیلی حموم نکنن. از ما میپرسن شستشوی نرمال کی هست؟ برای فرد معمولی معمولا هفته‌ای 2 بار خوب هست، ولی خب بعضیا ورزش میکنن، زیاد عرق میکنن، میشه یه مقدار بیشتر حموم بکنن. و در حموم از آب داغ اصلا استفاده نمیکنن. بعضیا عادت دارن به این مسئله، اون لحظه که حموم میکنن خب لذت بخشه، بعد این لایه چربی نازک پوستشون میره و همون بلافاصله بعد از حموم دچار خارش و اذیت میشن. بنابراین این خیلی مهمه، عدم حموم کردن مکرر. در مورد دستام یکی از مهمترین نکته‌هایی که ما همیشه توضیح میدیم به مریض و بعضی وقتا چندین بار اینو تکرار میکنم من و میگم که نصف درمانه، اینه که دستکش استفاده کنن. وقتی یه نفر دستکش نخی میپوشه، روش دستکش آشپزخونه، از تماس با آب، مواد شوینده پوستشو برحذر میداره. در نتیجه چی میشه؟ اون پوست خشک نمیشه و فرد احساس راحتی بیشتری میکنه. بنابراین در مورد دستا، اونایی که به دلیل شغلی یا بچه کوچیک کار خونه مجبورن زیاد دست به آب بزنن، حتما توصیه میکنم دستکش استفاده بکنن. روش ساده و بسیار مفید هست. خب ما در مورد حموم گفتیم که از شوینده های مناسب استفاده کنن، ولی به هر صورت وقتی حموم میکنن یه مقدار از لایه چربی پوست میره. چیکار باید بکنن؟ استفاده از لوسیون های بعد از حمام خیلی مهم هست. لوسیون بعد از حمام استفاده میکنن، مخصوصا افراد مسن که عرض کردم بیشتر در معرض خشکی پوست هستن. اونایی که زیاد حموم میکنن اینا میتونن لوسیون های بدن استفاده کنن، بسیار مهم هست. از گرم کردن خونه بیش از اندازه خودداری کنن. گرمای زیاد باعث میشه باز یه مقدار پوست رو خشکتر ببینیم. و لباس خیلی اهمیت داره. معمولا در زمستون رسم هست که لباس‌های پشمی پوشیده میشه، کاموا پوشیده میشه، بعضیا از زیر شلوار پشمی میپوشند و غیره. همیشه به این افراد تاکید میکنیم از لباس‌های نخی در زیر استفاده کنن، مخصوصا بچه‌ها و افراد مسن زیر لباس‌های نخی بپوشن، روش لباس‌های پشمی یا هر چیزی که دلشون میخواد. بنابراین این جنس لباس‌ها هم خیلی اهمیت داره. بعد این نکات خیلی مهمه، این خود اینا رو اگه افراد رعایت کنن مقدار زیادی از خشکی پوست برطرف میشه. ولی در مورد داروها هم خب میتونیم با پزشکشون مشورت بکنیم و حدالامکان اگه امکان داشته باشه اون داروهاشون رو کمتر بکنن یا تغییر بدن. اگه مشکل تیروئید داشته باشن باید اینا رو استفاده بکنن، درمان بکنن این تیروئیدشون رو تا مسئله حل بشه. ولی بعضی علیرغم این اقدامات چون خشکی پوستشون خیلی شدیده و اذیت میشن، خارش خیلی شدید، مشکل در خواب و غیره پیدا میکنن، مراجعه میکنن به ما. تو این فصل ما مراجعه کننده زیاد داریم به علت خشکی پوست. اینا خب ما یه مقدار داروهای بیشتری براشون تجویز میکنیم، نرم کننده های قوی تر تجویز میکنیم. ممکنه استفاده از پن و غیره رو ندونم، مارک های خوب رو ما براشون توصیه میکنیم. ولی متاسفانه بعضی از مراجعه میکنن، بعضی از افراد دچار خشکی پوست هستن، بهشون داروهای نامناسب داده میشه. گاهی از ترکیبات کورتون استفاده میشه برای اینا. عرض کردم اینا هیچ التهابی ندارن و مشکلشون بیشتر خشکی پوست هست. اینا نباید کورتون استفاده کنن چون این خشکی پوست همیشه باهاشون هست و کورتون عوارض زیادی داره و من از همکارای جوانتر خواهش میکنم برای اینا کورتون تجویز نشه. از مریضا خواهش میکنم
به طور سرخود و بدون تجویز پزشک از استفاده از کورتون ها خودداری کنند، چون اینا یه مقدار خارش و اینا رو التیام میدن ولی مشکلات زیادی برای مریض ممکنه ایجاد کنن. بنابراین خواهشم اینه که مراجعه کنن به متخصص پوست مجرب و براشون داروهای تجویز کنن که میتونن مدت طولانی استفاده کنن با حداقل عوارض. انشالله این مطالب براتون مفید باشه و باعث بشه که امسال زمستون خوب و خوشی همراه با سلامتی به اتفاق خانواده داشته باشید. خیلی ممنون.